بله. من شاید اتاقو اشتباهی اومدین. بله، شاید من واسه دیدن کسی اومدم. شایدم مرخص شده، ولی به من شماره همین اتاقو دادن. پس حالا که تا اینجا اومدم، این گل برای شما. لطفاً. ممنونم. قابلتون رو نداره. میتونم بشینم؟ شما تنهایی؟ منظورم اینه که چرا کسی پیشتون نیست؟ هرچی خدا بخواد. چی؟ منظورم اینه که تا وقتی خدا نخواد اتفاقی نمیفته. اون میخواد من تنها باشم، پس تنها. پس شوهرتون؟ اون مرده. لطفاً بگین که ناراحت شدین. نمیدونین چقدر به همدردی نیاز دارم. خیلی از شنیدنش متاسف شدم. ناراحتیتون رو درک میکنم. نه، نمیتونین اینو درک کنین. به خاطر گلا ممنونم. خواهش میکنم. ببخشید. بله. من خیلی تشنم. تو اتاق آب نیست. اگه میشه لطفاً یه لیوان آب برام بیاری. شما نگران نباشین. الان میارم. زود برمیگردم. براتون آب میوه هم گرفتم. البته الان آب بخورین. بهتون بدم؟ ممنون. شوهرتون تماس گرفته بودن، پرسیدن به چیزی نیاز ندارین؟ بهش بگین چیزی لازم ندارم. باشه میگم. حالا که عذاب وجدان بهش فشار آورده، میخواد ازم خبر بگیره. وگرنه اون همیشه پیش زن دومشه. حتما فکر میکنید که چقدر من زن بد اخلاقی هستم. ببینین، اگه میخواین میتونین شماره منو داشته باشین. هر وقت چیزی لازم داشتین با من تماس بگیرین. من به جز خدا به کسی نیاز ندارم. خودش منو انداخته تو این مشکل. خودش هم حلش میکنه. هیچی از کسی نمیخوام.